اکم زوج از قدیم الایام اکم خلق اگم خشلاق اگم گفتگو سکنو باید هم انکشاف دوره شارد برام نه بسیار کلمه او جاشوی زد تو بین دشمن پاسورت و تو کنه اگه وقت سوی اگون زو ناوریزه گب دی اگه امتنی بود که امدل بازه چواق سر بیرون کنید یا دی یا جی اگه گب همون سر ساسورت بیرون برون پس هر یک زوگ نو تا اندازه معین اهمیت ولی این شفت او ولی من بعدا پانکرگر خود جوانانش بعد وقتی زوگی میخائیل ایوانویچ کلین نرباب برجسته دوره سوویتی اگزاو با وجدان من باور کند برجس زبان مادری یگان زبان دیگر در دنیا بهترین است هر یک فرد هر یک انسان کامل با زبان مادریش به درجه آموزد باید آزادانه گپ زدن تواند اثرای شما تماس تیار تکنه چیز مقاله علمی بونه یا چیز جستجوی نو ولی که مثل ایجاد کنه پیشنهاد کنه دسترس دیگر رو کنه مخون توغل چمش از میر از سر نیست رمضان خیلی باری چند وقت دیگه آدمی رونده لکن نسلی اونیده با باید میراث فریسون زمان خون کوی بلوکس کوی اون فریدو اگدون نمید دیگه زیادی از چیز من آگزی مقصد اگه جوانو بازه مخ باید اگه مخی زوو کش کوشمی باید بین نوسوند به اگه مخی بایدایش کوشمی زیادتر استفاده وسوند به جکی توی چیزات اگزی باید گاه خونزه کم بایدای شکوشمی آلود زیادتر شد زیادتر مخمنوی چیز کنون باید اکم مش زووک چه بین نتاسو مخونه قشلاقی خای دون کتام سونسته تا ایزی قشلاقی با چیزت باید اکم زووک چه بین نتاسو جوانا با مقدون چیز زیادتر مخ باید مخی زووکی استفاده وسوند خیلی زیادتر من به جکی جا دستگیری کنوند اگر ما بایدو میسی جکی جا میسی شما مخ باید اگر ما بایدوی باید نفر نیسوند غجون منو مقدون مقصد جوانا با خیلی عادی خیلی خرسان زم مثلا میگ مرنگ شخصی بزرگی سومه چوی اگر ما مسئله گول چیز کنو اگر نیت اگزی مسئله زیادتر تیشو مخدر زیادتر همیت دایم یا نه مثلا من نیر شد با هموشت سمن موسیقی سمن رنی سواز مجبور زده و گده باید گه زیاد کن دفعی دیگه تیسف و گده باید گه از غجم همیاقت هده و تاثیراتی بسیار خوب برای مشت و نای چی شو کد و امزام خیلی پر چیز مش بوا کد خیلی و فایده شخصا بوا نیر بوا همیاتی بسیار درجه از اونی نیرشم و مایده چایده دیگه با دورو باید دیگه تو کتاب بلابم آنها سما خوب ها خویش رقم زد دستگیری هم دیگری کنون اگه مزه بگو تاکد چیز کتاب باید دسترشو اگه من وی باید با جای دیگه آریو اگه دانفتی بلابون سمن خوب شو با زبونی رنیتی اگه پستو درباره شکوشمی زبوک شکوشمی زبوک مخ فخر کنون زب جهان هم بجون تو فرسو یگون عالم یگون نویسنده ننوشتوک زب یگون گوشه کنار دنیا شکوشمی زبوک زب مخص گپ سیدون اگه ایگنی گپ دیون هد نستد مقبامی بده خاطری زب مثال اکد مش زبوک زب په دنیا مثال یکمی زبوک است باید زب مخ دنس بین نوسون اساسا مخ توجهی زیاد کنون جوانان با جوانان زبوک شکوشمی فری گپ دیون اومزیش پان نکنون اومزیش پان نکنون دیگه زبوکو پان نیجمون زعاده که گنی توزد پوگزه باید زفریسو مش ناگزی اومزیش اکد شوزه توی زکنونس
چیزا اوروسی جمون تو واخون جمون صغارون شغنون بعد ارکوی وقت زبوک دیجمو علالاش کنو ست بعد سمت اگزیت سباین من ایش کو حقوق نیست در و نبایسون چیز کنو که سباین وسوق اما فقط هم یک دقیقه نیک علالاش یوزا شد اكيد جنيك وخدك مخدك خي زبوكي مخدك ابنيسون يقول كس دي ودن ابنيسون اكم مردمي بني شيء ده مسو برنس دقي سكنو اكاد فقط على لاش كنو كي زي مسو سبب زي على لاش تشو ادي تبين تسو بوز مخس جوونون باخي خوجا كيبوني بوكو شابوني ما خي زبوغول قبديون جذبو زبون دوني جهون دون سندر كو جوكي زبون نوي بوز بزينيت اما زبون زي مليتي نو زي زبون زي تتاك جو توالي دولدو تي توت نون تي اجدادو زوزو گلز گبدیون باید مخون چیزا گویگل گبدیون تاوی باید اکیدنی وونیت تمخگریک جوانو زد سخدی امریکا و تمخو خدوق ما کد مش زبوکس وس واجوبس پان کنه واردس چیز کنه پیفیرس بیده تمخ بمسلمات بونه خلق بسیاری اذا خدوق دم مسیس دم مش محبت دم مش دافي يكم زي تمخ بنو بلد دافي ديمي سبزا تمخ صوب زوداي مكشلوقي رند بيصوب يا شبزا على چیز کنه و میپم یاد است ازم چت بدو گروسن تاتیان پاخالینا او قدو گفتمش در بردش مشکوشمی زبوک کتابی نوشته بود و کتاب است به خوجگی و کتاب است زاوی که زبان شکوشمی کتاب نوشته تاتیان پاخالینا ازم کتاب بود یگان داد 15 ساله اگدون نوز از من چه بود من مشکلات دراز وقتی است اگه این کتاب نوشته تمخ مثلا زیزا امید تمخ بس نوشته در باره میشه کتاب ما چیزو متریال زون جام کنه ما کم هر چیز بزینون تو بخوجون تو نمیشه بخون زم مزبوک توزات پوگزات سفریشو توزات پوگزات سفریشو زیاتر مخ اگزی دیواج کنون اگ مرن نوزا او کی خویک مشوزا چبد یخو مبدیم قز در رنشتوک در زمان رنشتوک زمان بدا اساس مثال مزبوک اكيد اني توزا فريسو لا تشارجون زوغد با تو اساس تبين تسو سلامات بونو خلق بسیاری چیز خلق بسیار مازی آدم‌ها بازم ما خونچه آقادو که سلامت بونو ما چیز بازا اگمامش زوک ساموندون چیز کنو چیزی منو مخمس قواد نسو مخمس چیز کنو زا اکاد یوشو باید ایش وقت مخی زوکی علالاش چیز نکنو باید توزا پوگزا بونو دایما اکم زوک آلو مخمس خشت خشوخ زم مشنو زی زوک زم مایگنیک زوکی دیگه مخ ایش وقت پیدا کنو نبایشون سلامت بونو ما با خلق بسیار زمان مش زوکس چیز کنم خواهالا منو افتخار توانزا از زاده یک ما رنجانی بزرگت اکم از زوک از گاب دیمت و دیم این که اکم زوک بزرگ کامیافترین زوک روی عالمت و قشلاق چاپالی افغانستان شکاشم خیرمانی گاب دامش زوک گوریتا میمخ مگمه زوک گاب دیون هم زوکی بزرگ منو تو جوانو اگه خواهش زه اگه ما زوکی تخیدوست ندارن اگه ما زوک شعر نویشون ایجاد کنون وصف کنون دیگرها با تشویقات کنونت و دیمی خواهش منو اگه زه اکم ورودارن زیادتر چه واخون کچوسون زه اون تیز میشه زوک قبول کنون چه ما پست مردم نوستن آدم فای میشه زوکی ویرانس کنون اون اگه خیزه و گل میشه بی علالاش کنن این کودکا خالی که کوه خیزی و گب دیون بعد آخرون میندار ستمخ زتمخ بعد اون روی شاول دراز دیدو که آقا که برای محافظت میزوک زم مخ افتخار کنن زتمخ کنی که آدم های بزرگان است در رای علمت برای پایداری مزوکس مبارزه اوسف سلامت بونم مبارک